گوش کن ببین چی دارم بهت میگم. ما امروز میریم باغ مندلی پرتقال دزدی. خب این کار باید چجوری انجام بدی؟ خیلی ساده است. من میرم نگهبانی میدم و تو هم میری بالای درخت پرتقال میدزدی. اگه من گیر بیفتم چی؟ نه ترس، من نگهبانی میدم. حل داداش بریم. الهی که به زمین گرم بخوری، هر چی میکشم از دست تو میکشم. آخه به من چه؟ به تو چه؟ تو گفتی بریم باغ مندلی پرتقال دزدی. من کی؟ عجب نامردی. حالا که اینجوری شد تو هم لو میدم. ممزاد قرارمون این نبود ممزاد. من این حرفا حالیم نیست. تا غروب باید من از این زندان بیاری بیرون. آخه من چجوری تو رو آزاد کنم؟ تو برام وکیل میگیری. چی؟ هیچکی نمیتونه من از اینجا بیرون کنه. بیا جوابتو با این بهش بده. ممنون. من از اینجا نمیرم. حالی چی؟ گو نخر از اینجا بور. من اینجا رو با شاشم علامت گذاری کردم. اینجا محدوده منه. خب حالا نوبت تو. حرف آخری داری همینجا بزن. بسم القاسم الجبارین. من جان میدهم ولی خاک نمیدم. این شعار منه. تریاک و شیرم دیگه درد منو دوا نمیکنه. خماری با من زاده شده منو رها نمیکنه. عزیزم میشه بلنشی یکم بچه ها رو نگهداری من استراحت کنم؟ آخه خسته شدم. اوه تو چقدر بیخیالی. مگه خودت نگفتی ما بچه دار باشیم؟ این چی بالا سرتم نمیذاره آب تو دلت تکون بخوره؟ بعد چی شد؟ تو چرا همش خوابی؟ عزیزم زود باش شروع کن، من آمادم. اومدی جانم به قربانت، ولی حالا چرا؟ ای بابا چرا انقدر چرت و پرت میگی؟ من خسته شدم. 1 ساعت خودم برای تو آماده کردم. منم 1 ساعت پیش منتظر تو بدم بیای، دیدم نمیای. خسته شدم رفتم دوش گرفتم، الان میخوام بگیرم بخوابم. ای بابا انقدر اعصاب منو خورد نکن، بیا شروع کن. زن ناحسابتری که حالی نمیشه. میگم کار از کار گذشته. رفتم حموم خودمو تخلیه کردم، الان میخوام بگیرم بخوابم. حوصله ترم ندارم. لا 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 گل شب. آخ دترتون نمیدونی من چه سختی دارم میکشم تو رو دارم بزرگ میکنم که میدونی مزار زندگی اوشین زار زندگی رو میمونه. من تو رو خشک سینه دارم قطع میکنم. چقدر به این پدر مادر گفتم آقا نکنین خوشانشون بوده و تو رو پس دادم بیرون. من بدبخت فلک زده الان باید تو رو داشته باشم. آخه این درسته؟ آقا سلام علیکم. سلام دکتر جان، خوبی؟ ممنون مخلصم. آقا عرض ادب و احترام. با آقای داماد چطوری؟ چی شد؟ تو اینجا چیکار می‌کنی؟ احمد نزولخوار ساکت باش. تو اومدی خواستگاری خواهر من؟ چی؟ خواهر نزولخوار چی؟ این آقای دکتره. دکتر چی؟ این گرمساق احمد نزولخواره. ولی از پشت میای مراقب باش، راهنما زدم. این دیگه چیه پشتت؟ چرا اونجا داره نور میده؟ ببینم کف کردی؟ نه اونجا ما راهنما وصل کردم. مگه میشه؟ آخه برای چی؟ ای بابا جدیدن راننده ها کوره اسب شدن، ما رو نمیبینن شبا. برای همین من رفتم راهنما وصل کردم که منو راحت بتونم ببینن. بیا بریم. عمر ول کنین این زمین ارسی مگد برشه بره تخریب نکنید. دین آخر این زمین مال شهرداریه. آخوشون ما آقا جان زمین دلر بارینا شهردار بمیره. فقط باش آبرو ریزی نکن. آخه ما را آواره کوچه و خیابون نکردنا شهردار بمیره. دین آخر برو. ببینیم مجسمه پدر بزرگی توی با شرافت تمام اموالشو صرف خیریه کرد. که اینطور گی با همه جدوی دلر. چیکار میکنی؟ اون جدوی ما جدوی دون دلر من برینم و باعث پای ما فقیر می. ای بابا پس کوش کجا را؟ نمیدونم تازه اینجا بود. آخه اگه من یه بار دیگه ببینمش جوری پارش میکنم که دیگه مزاحم خواهرمون نشه. خدای من قول میدم توبه کنم. من دیگه کی بخورم از این بعد دختر بازی کنم. فقط تو من از دست اینا نجات بده. 66 در رو باز کن. چقدر پیشرفته. تازه کجاشی دیدی؟ اینجا رو نگاه کن. 66. امروز هوا چند درجه است؟ امروز هوا 16 درجه سانتیگراد هست قربان. حاجی پرام این خونه رو کی برای تو طراحی کرد؟ ایلان ماسک. دروغ میگی. نه بابا دروغ هم چیه؟ به جان همین 66 که با همین بالام کفنشون کرده باشم ایلان ماسک بر من ساخته. واه میکشی دماغ من دارم چیتی بره بوجم. همه زمین زمان وشون پرون ارست ننه مپر هرچی داشتی مره دو دماغ. واه بود بیام بگو. واه شفته شدی. چرا خیار رو داری با جیگر میخوری؟ خیلی خوشمزه کیف میده. چی داری میگی؟ تو داری با خود چیکار میکنی پسر؟ آخه کی جیگر با خیار میخوره که تو داری میخوری؟ داداش به من میگن سلطان ترکیب ایران و خاورمیانه. ببین اینجوری دست میاره بالا یه موش میزنی فهمیدی؟ گرفتم. بگیر قرمساق. چرا منو میزنی قرمدن؟ خب بدستاد. عالی. رفیقای قرمساقم هی بهم میگن گدموس. آخه من کجام گدموسه؟ من خشکل موسم. پد ساخته‌هاشون همش من مسخره میکنن. خدا کنه این دفعه بتونم یه دونه ماهی بگیرم. به به چه منظره ای عزیزم. تو هر روز از این به بعد بیا اینجا ماهی بگیر کی جلوتو گرفته؟ ماهیو برای دیدن تو هر روز اینجا صف میکشن. وای تو تونلو کجا بودی؟ ببینم دهنم بوی بد. یکم بیا نزدیک.
سنگلاشی بو میده. چی خوردی؟ پیاز. زود باش بازش کن، مردم از گوشنگی. چیو در بیارم؟ کنده شد. چی کنده شد؟ خدا پدر و مادر گورو بیامرزه. من الان باید چی بخورم؟ گی. وای چه گربه نازی. من نوکرم. وای چه جیگریه. من چاکرم. آقا شماره بدین در خدمت باشی. جان ناز بخرم. ببینم همین فردا بریم عقد کنیم، خودم حمایت مالیت میکنم. ببینم تو مگه شی نداری؟ چی شیر ندارم؟ شیر نه شی، منظورم شوهره. نه به جان تو، همین هفته پیش به خاطر تو طلاقش و دادم. راست میگی؟ رفیقای قرمساقم هی بهم میگن گدموس. آخه من کجام گدموسه؟ من خشکل موسم. پد ساخته‌هاشون همش من مسخره میکنن. خدا کنه این دفعه بتونم یه دونه ماهی بگیرم. به به چه منظره ای عزیزم. تو هر روز از این به بعد بیا اینجا ماهی بگیر که جلوتو گرفته. ماهیو برای دیدن تو هر روز اینجا صف میکشن. وای تو تولو کجا بودی؟ ببینم دهنم بوی بد یکم بیا نزدیک. سنگلاشی بو میده. چی خوردی؟ پیاز. زود باش بازش کن، مردم از گوشنگی. چیو در بیارم؟ کنده شد. چی کنده شد؟ خدا پدر و مادر گورو بیامرزه. من الان باید چی بخورم؟ گی.